علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و اما در رابطه با اینکه یک مسلمان چگونه شب قدرش را سپری بکند، چگونه شب قدرش را بگذراند. بارک الله فیکم. چگونه که بیان کرده شد که شب قدر خیلی شب عظیم و بزرگ است که یک مسلمان لازم و ضرور است برای یک مسلمان که شب قدرش را با طاعت الله عز و جل و با انجام دادن عملهای صالح سپری بکند، از تلاوت قرآن و از قیام اللیل و هر عملی که خیری که هست. زیرا شبی هست که عمل صالح در این شب از دیگر عملها در دیگر شبها خیلی فرقیت است و این شب خیلی عظیم و بزرگ است و در حقیقت اگر هر کسی که از این شب محروم شد از یعنی که از تمام خیر محروم است. کسی که از شب قدر محروم بشود از تمام خیر این شخص محروم شدگی است و خیریتی ایرا و عظمت و بزرگی ایرا از دست نمیدهد مگر شخص محروم. از این خاطر مسلمان باید که حریص باشد به طاعت الله عز و جل و به زنده کردن شبهای قدر از روی ایمانداری و از روی امید اجر به دست آوردن اجر ثواب الله عز و جل و که در این شب هر کسی که را زنده کرده و الله عز و جل گناههای او را الله عز و جل مورد عفو قرار میدهد، چون که پیامبر اکرم صلی الله علیه و فرمود که من قام لیلة القدر ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که اگر شبهای قدر را اگر که با قیام نگاه داشته و او را زنده داری قطع نگاه داشته از روی ایمانداری و از روی امید اجر ثواب، الله عز و جل گناههای مقدم او را هر آنچه که انجام دادگی است از پیش اونها را الله عز و جل مورد عفو قرار میدهد و بیشتر انسان در این شب تلاش بکند دعا بکند، دعای هم برای خود و هم دعا برای کلی از مسلمان ها، چون که مادرمان عایشه رضی الله عنها وقتی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفتم که اگر این شب قدر را من دریافت کردم چی بگویم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که همین دعا را بگو که اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. بر الها تو عفو هستی، انک عفو، یعنی تو بخشنده هستی، تو عفو کننده هستی، تحب العفو و تو بخشیدن را دوست می‌داری، فاعف عنی، پس بر الها از من عفو بکن. پس این حدیث دلالت بر این میکند که انسان در این شب بیشتر دعا بکند، اولا برای خود و دیگر به سایر از مسلمان ها دعا بکنند. بله، بارک الله فیکم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چون که مادرمان عایشه میفرماید که اذا دخل العشر شد مئزره و احیا لیله و ایقظ اهله. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که ده روز آخر از رمضان داخل میشدن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یعنی که همون ازارش را محکم کردن و احیا لیله و شبهای این رمضان را زنده می داشتن و ایقظ اهله و اهلش را هم بیدار میکردن. یعنی این دولت بر چی میکنه؟ دولت بر اجتهاد و تلاش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ده روز آخر از رمضان و اهمیت عظمت و بزرگی شبهای قدر و ده روز آخر از رمضان. و همچنین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در دیگر روایت میاد که یجتهد فی العشر الاواخر ما لا یجتهد فی غیرها. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان تلاش میکردن در ده روز آخر از رمضان که در دیگر وقتا این گونه تلاش نمیکردن. یعنی در ده روز آخر از رمضان باز تلاش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در انجام دادن طاعت و عبادت باز بیشتر بده و این خود بیانگری عظمت و بزرگی و فضیلت ده روز آخر از رمضان میکند. یکی این که در این ده روز آخر از رمضان در شبهای طاق این بنابر قول راجح این شب قدر است. یکی دیگر این که در این ده روز آخر خودش این قدر فضیلت دارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این ده روز چنان تلاش میکردن که در دیگر روزها این گونه نمیکردن. پس باید که یک مسلمان شب قدرش را این گونه سپری بکند، نه با قصه کردن و صحبت کردن و افسانه نقل کردن و صحبت های بیهوده کردن یا که داخلشتن در شبکه ها و وقتی خود را در یوتیوب و اینستاگرام و تلگرام و از اینها صرف کردن، نه، به این گونه نه، بلکه این شبش را با طاعت الله عز و جل، با عبادت الله عز و جل خلوت بکند و با الله عز و جل دعا بکند و چی مشکلی که دارد بیان بکند و این شبی است که بدون شک وقتی اجابت دعا است و برای کلی مسلمان ها مستضعفینی که در تمام مشرق و مغرب هستند و همچنین اسیرا و خواهرها که در اسارت کفار و دشمنان اسلام هستند، در حق آنها دعا بکنند و در حق یک شبی است، شب اجتهاد و تلاش و شبی هست که اگر انسان از این شب محروم شده به تحقیق از تمام خیر این نفر محروم شدگی است و کوشش بکند که با همین طاعت و عبادت الله عز و جل ایرا سپری بکند و هر اون موانع، هر آنچه که انسان مانع میکرد از انجام دادن طاعت و عبادت در خصوصا در همین شبها اون را از خودش یک طرف بکند، دور بکند تا اینکه هیچ مانعاتی ایجاد نشود و خوبتر الله عز و جل را عبادت بکند. بارک الله فیکم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.